دخترم، از من هیچی پنهون نیست. من اون دردی رو که توی قلبت حس میکنی میفهمم. یه چیزی به من بگو، تو ارسلانو چقدر دوست داری؟ این چه حرفیه مادر جون؟ برای یه مادر مهمتر از بچهش چه میتونه باشه؟ تو درست گفتی. واقعا برای یه مادر مهمتر از بچهش دیگه هیچی نیست. و مادر خیلی تصمیما رو به خاطر بچهش میگیره. بعضی وقتا مادر به خاطر حس مادریش هر بدبختی رو به جون میخره تا خوشبختی و شادی رو به زندگی بچهش بیاره. دخترم، تو هم باید همچین تصمیمی بگیری. چون دخترم، من نمیخوام که ارسلانمون مجبور به مقابله با سوالای مردم بشه. همین سوالایی که تو امروز باهاشون روبرو هستی. ذهن بچه ها خیلی صافه. اگه ذهنشون رو چیزی درگیر کنه ممکنه محبتشون نسبت به مادر کم بشه. زرین با چشای خودشون رو با داداش فرهان دیده. زرین شاهد اون لحظاتی هستش که تو اونو پیش داداش فرهان آدم بده کردی. تو ازدواج کن، با فرهان ازدواج کن. مادر جون، اما مادر جون، اینجوری که شک همه درست به اثبات من میرسه. همه فکر میکنن که من واقعا داداش فرهانو. واقعیت چیه؟ اینو تو خوب میدونی. من و فرهان هم خیلی خوب میدونیم واقعیت چیه. میمونه این مردم. پس دیگه بعد از عقد تموم این سوالا تموم میشه. دخترم، اینا همه یه مراحل قبل از ازدواج هستن. اما مادر جون، من به عنوان مادر این تصمیم رو گرفتم، با این اطمینان که تو حرف منو زمین نمیندازی. خوشبخت بشی دخترم، خوشبخت بشی. خوشبخت بشی. जहर चखा दे तू, जब मांगू तब भर दे झोली, रहमत देखूं तेरी, मैं कोई छू लूं इश्क किनारा, किस्मत जागे मेरी। जब मांगू तब भर दे झोली, रहमत देखूं तेरी, मैं कोई छू लूं इश्क किनारा, किस्मत जागे मेरी। فرهان آمد.
ولد منیر احمد، عقد شما را با تارا بنت انورخان با مهریه 200,000 روپیه و 5 سکه طلا خونده میشه. آیا قبول میکنید؟ قبول میکنم. فرهان احمد، ولد منیر احمد، عقد شما را با تارا بنت انورخان با مهریه 200,000 روپیه و 5 سکه طلا خونده میشه. آیا قبول میکنید؟ مبارک پسرم. اینجا چه خبره؟ این همه آدم جمع کردید دارید چی کار میکنید؟ چرا ساکتید؟ به من جواب بدید. من فرهان و تارا رو به عقد هم در آوردم. شما فرهان خاله داره چی میگه؟ تو چطور تونستی باهاش عقد کنی؟ اون از کجا در مورد عقد فهمیده؟ نمیدونم زن داداش کوچیک، اما الان زن داداش زرین تو سالونه. به نظر میرسه یه دعوایی بپا کنه. سر و صداش که همه سالن رو گرفته. شما فقط از اتاق بیرون نیاین، همینجا تو اتاق بمونید. من میرم ببینم چی کار میکنه. نمیدونم اون میخواد چی کار کنه. جواب سوال منو بده فرهان. جواب رو برای سوال میدن. عقد من سوال نیست، بلکه سیلی به دهن اوناییه که آبرو و عزت تارا رو زیر سوال بردن و اونا رسوا کردن. برای تموم کردن رسوایی راههای دیگه یه بود. یکی دیگه هم میتونست باهاش ازدواج کنه، اما تو چرا؟ یه بار به من فکر نکردی؟ به ازدواج ما دوتا فکر نکردی؟ و خاله شما، من که خواهرزاده واقعی تونم. بازم برای من هوا آوردین؟ شما انتقام چه چیزی ازم گرفتید؟ من با این خیال اونجا نشستم که شما میاید قانعم میکنید، فرهانو میفرستید، اما شما با اون زن افریته. مراقب حرف زدنت باش. اون هم سر منه دیگه، عزت این خونه است. برای علیه اون یک کلمه یا یک حرف نمیتونم تحمل کنم. اون اگه عزته پس من چیم؟ تو این خونه اگه یه چیزی تکرار بشه یا ازش خسته بشی باید یکی دیگر رو بیاری. احساسات من، غرور من هیچ ارزشی پیش تو نداره. فقط یه بار به من فکر میکردی قبل از اینکه این کارو بکنی، یعنی هیچ وقت دوستم نداشتی. دوستت داشتم، واسه همین هر اشتباه تو رو نه تنها تحمل کردم بلکه از همه پنهون کردم. دوستت داشتم، با وجود اینکه همیشه اشتباه از تو بود بازم می اومدم و راضیت می کردم. من تو رو خیلی دوستت داشتم، اما الان موضوع دیگه دوست داشتن نیست، بلکه شرایطیه که خودت به وجود آوردی. من فقط به خاطر ترسای تو مجبور شدم قدم بردارم. هر دوتون دروغ میگید. شرایطو بهونه میکنید و منو گول میزنید. من این تصمیمو قبول ندارم. حتی این ازدواج هم قبول ندارم. با قبول نکردن تو واقعیت عوض نمیشه زرین. دیگه تارا با فرهان ازدواج کرده و الان این دوتا زن و شوهرن. دیگه برای موندن تارا توی این خونه تو که هیچی، حتی کس دیگه ای هم نمیتونه اعتراض کنه. من نمیذارم توی این خونه بمونه. نمیذارم بمونه. زرین، تو فرهان منو ازم گرفتی. از بلایی که میترسیدم بالاخره سرم آوردی. زن داداش زرین، من نمیخواستم عقد کنم. اما اگر الان دیگه ولش کن تارا. من الان تو رو خیلی خوب میشناسم. برای من دیگه هیچی نموند، اما نمیذارم تو هم چیزی پیش تو بمونه تارا. من اینو میکشمش.
برو اونو کنترل کن. یه حماقتی ازش سر نزنه. یه وقت تارا رو تو برو کنترلش کن. باهاش حرف بزن. ازتون عذرخواهی میکنم اما میتونید برید. زنداداش زرین همین الان ارسلانو بدینش به من. زرین فرهان اگه یه قدم نزدیکم بیای اینو میندازمش پایین. ببین زرین، لطفاً ارسلانو به تارا بده. هرچی عصبانی سر من خالی کن. بیا با هم حرف بزنیم. لطفاً ارسلانو دیگه بده. چیزی باقی نمونده فرهان. این زن و این بچه تو رو از من دزدیدن فرهان. من فکر میکردم وقتی تو رو ازدواج کنه من خودم این بچه رو میگیرم. من اینو بهتر از تارا بزرگش میکنم. ارسلانو بده من بچه رو. مادرینو با خودتون ببرین. به همین دلیل باهاتون مخالفت میکردم. من میدونستم که زنداداش زرین هیچ وقت این ازدواج قبول نمیکنه. خب الان دیدید. اگه ارسلان چیزیش میشد چی؟ خدا نکنه. ارسلانمون هیچیش نمیشه عزیزم. زرین احساساتیه. حالا به مرور زمان آروم میشه. فرهان هست. اون باهاش حرف میزنه. ببین زرین، آره اتفاقی که افتاده اون بچه چه تقصیری داشت که تو میخواستی بکشیش؟ اینقدر متنفری؟ تو اینقدر متنفری از تارا و بچهش؟ آره من ازشون متنفرم. چرا متنفر نباشم؟ اونو بچهش تو رو از من دزدیدن فرهان. اون زن زندگیمو خراب کرد. پس چطور میتونم بذارم زندگی خوبی داشته باشه؟ تو نمیتونی زندگی تارا رو خراب کنی، چون دیگه اینجا نمیمونی. داری منو از خونه بیرون میکنی؟ آره دارم بیرونت میکنم. تو وقتی عقلت سر جاش نیامده من نمیتونم ریسک کنم و بذارم اینجا بمونی. تو از این خونه میری. ارسلان از جونم هم بیشتر برام عزیزه. درسته. پس با عزیزات اینجا زندگی کن. وقتی من تو این خونه و توی زندگیت هیچ ارزشی ندارم، پس الکی اینجا بمونم چی کار کنم؟ کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. मुझे पार लगा